سلام، وقت بخیر. توی این ویدیو میخوایم در رابطه با یکی از قابلیت‌های نسبتاً جدید انتیتی فریم به نام اون صحبت بکنیم. خب ما اینجا یک آبجکتی داریم به نام پرسونل. این پرسونل یه سری مشخصات داره، یه دونه کی داره و یک لیست یا کالکشنی از چیلدرن ها یا فرزندان و این هم انتیتی فرزندان. خب طبیعتا این ارتباط یک ارتباط وان تو منی هست. اگر نمیدونید چیه یا چطور توی انتیتی فریم درست میشه، من ویدیوشو توی دسکریپشن میذارم، ما کامل اینو توضیح دادیم. نتیجه این کار رو اینجا توی دیتابیس بخوام ببینیم به این شکله. ما یک پرسونل داریم و ارتباط یک به چند اینجا برقراره و طبیعتا توی نرم افزارمون اگر بخوایم از این ارتباط استفاده بکنیم باید دی ست پرسونل رو صدا بکنیم و بعد اینکلودش بکنیم با چیلدرن و جوینر رو به صورت دستی انجام بدیم. اینجا اگه کدمون رو نگاه بکنید، با این کد ما در اصل داریم پرسونل رو با چیلدرن در واقع جوینش میکنیم و نتیجه رو میگیریم. خب طبیعتا نتیجهمون یک آبجکت پرسونل هست که لیستی از فرزندان یا چیلدرن داخلش هست. منتها برای این کار یک روش دیگه هم انتیتی فریم برای ما جدیدن گذاشته که اول اون روش رو من توضیح میدم و بعد فرقش رو با این روش میگم. خب ما میریم اینجا توی چیلدرن، اصلا این پرسونل و کلید خارجی پرسونل رو حذف میکنم. دقت کنید ما چیلدرن هستیم و کلید هم خود آبجکتش نداره، فقط یک نیم و ایج برای چیلدرن داریم و بعدش توی پرسونل هم اینجا لیستش هست همین. حالا میریم توی دی بی کانتکستمون، اینجا میایم توی آن مدل کریشن، پرسونل رو صدا میکنیم. یه چیزی داره به اسم اون منی. این کارش چیه؟ میگه ما یک انتیتی رو داریم بهش معرفی میکنیم، یک لیست، یک انتیتی که به صورت کالکشن هست که در اینجا میشه چیلدرن که اینجا میشه کیو دات چیلدرن. بهش معرفی میکنیم، میگیم این چیلدرن ها در از صاحبشون پرسونله و یک چیز بایدیه. اوکی، با این کار داریم میگیم این اتفاق باید بیفته. طبیعتا با این کار ما دسترسی مستقیم دیگه به چیلدرن نداریم، به انتیتی چیلدرن نداریم و فقط ما پرسونل رو میتونیم بگیریم و قطعا هر پرسونلی که بگیریم خود چیلدرن ها رو هم میاد به پرسونلمون اضافه میکنه. من الان میام یه دونه ادمیگیشن دیگه میزنم ببینیم فرق این با در واقع کانفیگ قبلیمون چیه. اینجا دوباره یه دونه بذارید من این میگیشن رو پاک بکنم، دیتابیس رو هم پاک بکنم. خب یک بار دیگه ادمیگیشن میذاریم ببینیم فرقش با قبلی چیه. ببینید اینجا هم داره دو تا جدول درست میکنه و اونها رو با هم دیگه جوین میکنه. من یعنی از نگاه دیتابیسی هیچ فرقی با کانفیگ قبلی و ارتباط وان تو منی که داشتیم نداره. من اینجا آپدیت هم انجام بدم که بریم توی دیتابیس هم بهتون نشون بدم. حالا میریم توی دیتابیس، من اینو میبندم، یه دونه دیاگرام جدید درست میکنم، یه رفرش. این دیتابیس، اینم یه رفرش میزنیم، اینم دیاگرام. ببینید اینجا به صورت مستقیم خود انتیتی فریم اومد چیلدرن و یه دونه آیدی براش زد، یه پرسونال آیدی براش گذاشت. اینو ما نداشتیم توی انتیتی چیلدرنمون دیگه. تو کانفیگ جدیدم ببینید تو چیلدرن ما فقط یه نیم و ایج داریم، ولی خود انتیتی فریم اومد یه پرسونال آیدی براش گذاشت، یه دونه آیدی براش گذاشت، یک عملیات وان تو منی رو عملا توی دیتابیس برای ما پیاده سازی کرد. اما فرق این با قبلی چیه؟ فرقش اینه که اینجا ما توی پروگرام دیگه نیازی به اینکلود نداریم. ببینید دیگه اینکلود نمیخوایم. چرا؟ چون تنظیم کردیم و به انتیتی فریم گفتیم که انتیتی چیلدرن یک زیر مجموعه از پرسونل و خود انتیتی فریم این رو به صورت بایدی و مجبوری جوین رو همیشه برای خودش انجام میده. ببینید من اینجا اگه بزنم و کوری که انتیتی فریم داره، ببینید اینجا جوین رو خودش به صورت خودکار داره انجام میده. دیگه من نیاز نیست حتما اینکلود رو بزنم. فرق دیگه اش اینه که ما مستقیم به چیلدرن دیگه دسترسی نداریم و عملا مدیریت ارتباط رو دادیم دست خود انتیتی فریم
بالاخره این انتخاب با شما سیه. آیا این انتیتی ها چیلدرن رو میخواید به عنوان یک انتیتی جدا داشته باشید یا به صورت یک زیر مجموعه از انتیتی پرسونل؟ فرقش فقط اینه، واقعا این فرق دیگه با هم دیگه ندارن. خسته نباشید تا ویدیوهای بعدی. خدا نگهدار.